تا حالا شده حس کنی که انگار همه جا اتفاقات مهمی در جریانه و تو از اونا بیخبری؟ احساسی که همش بهت یادآوری میکنه که تو جا موندی. این همون حسیه که بهش میگن ترس از عقب موندن یا فومو. یعنی فکر میکنیم که اگه همه چیز رو ندونیم، اگه تو همه جمع‌ها نباشیم، اگه به همه پیام‌ها جواب ندیم، یه چیز خیلی مهمی رو از دست میدیم. اما نیازه که از خودمون بپرسیم آیا واقعاً همینطوره؟ دوستان، ما توی دنیایی زندگی میکنیم که اطلاعات از هر طرف بهمون هجوم میارن. هر روز کلی خبر، کلی مقاله، کلی ویدیو و پست جدید میبینیم. یه لحظه اینستاگرام رو باز میکنیم، یه لحظه دیگه تلگرام، بعد توییتر، بعد دوباره اینستاگرام. انگار مغزمون عادت کرده که فقط اطلاعات سطحی مصرف کنه، بدون اینکه واقعاً روی چیزی تمرکز کنیم. اینطوری ما فقط بین یه عالم اطلاعات سطحی و بی سر و ته سرگردون میمونیم، بدون اینکه واقعاً چیزی یاد بگیریم یا کاری انجام بدیم. حالا یه لحظه فکر کن که به جای این همه توجه به چیزای کم ارزش، روی یه چیز خاصی تمرکز کنیم. یه مهارت رو عمیق یاد بگیریم یا یه کار رو اصولی انجام بدیم. اینجاست که مفهوم کار عمیق وارد ماجرا میشه. کال نیوپورت تو کتابش در مورد کار عمیق میاد اونو اینطوری تعریف میکنه که کار عمیق یعنی کاری که با تمرکز بالا و بدون حواس پرتی انجام بشه، طوری که ذهن ما رو درگیر کنه و باعث بشه یه مهارت رو در سطح خیلی بالایی یاد بگیریم. در مقابلش کار سطحی قرار داره که اونو اینطور تعریف میکنه. اون کارهایی که نیاز به تمرکز زیادی ندارن، مثل چک کردن پیام‌ها، خوندن خبرهای پراکنده یا انجام دادن چند کار بی‌اهمیت پشت سر هم. حالا یه سوال، ما بیشتر روزمون رو با کدوم یکی از اینا می‌گذرونیم؟ راستش بیشتر آدم‌ها، حتی اونایی هم که همش میگن ما سرمون شلوغه، بیشتر وقتشون رو توی کارهای سطحی می‌گذرونن و فکر میکنن که دارن مفید و پرمشغله زندگی میکنن، اما در واقع هیچ چیز ارزشمندی ایجاد نمیکنن. یه نظریه معروفی هست که فکر کنم خیلی آموز شنیدیم، از مالکوم گلدول تو کتاب اوتلایر. میگه برای اینکه توی یه مهارت به سطح بالایی برسیم، باید 10,000 ساعت وقت براش بذاریم. یعنی اگه ما بیایم هر روز 8 ساعت کار عمیق تو همون زمینه انجام بدیم، حدود 4 سال طول میکشه تا واقعاً توی اون مهارت حرفه‌ای بشیم. اما مشکل اینجاست که خیلی‌ها میخوان یه شبه موفق بشن، یه ماه پولدار بشن یا با دیدن چند تا ویدیو یه مهارت جدید رو یاد بگیرن. در حالی که موفقیت واقعی نیاز به زمان داره، نیاز به تمرکز داره، نیاز به کار عمیق داره. یه جمله معروفی است از نوال راواکان توی یکی از این پادکست‌ها که میگه به جای خوندن هزاران کتاب که هر روز دارن میان بیرون و خیلی هاشون سطحی هن، 10 یا 20 تا از بهترین کتاب ها رو انتخاب کنیم و همونا رو چند بار بخونیم. این موضوع درباره فیلم ها هم صدق میکنه. به جای دیدن صدها فیلم بی محتوا که میان بیرون هر روز، هر هفته، هر سال، 50 یا 100 تا فیلم برتر تاریخ سینما رو پیدا کنیم و اونا رو چندین بار ببینیم. چون هر بار که یک کتاب یا یه فیلم خوب رو دوباره یا چند باره میبینیم، یه چیز جدیدی ازش یاد میگیریم. دوستان، مشکل دنیای امروز اولویت‌های زیاده. جالبه که بدونیم تو زبان انگلیسی همین 100 سال پیش کلمه اولویت فقط یک شکل مفرد داشت. یعنی مردم فقط یه چیز رو در اولویت زندگیشون قرار میدادن، ولی الان میبینیم که هر کس برای خودش 10 تا 20 تا حتی تا 50 تا کار مهم در نظر میگیره. این باعث شده که تمرکز نداشته باشیم و توی هیچ کاری به نتیجه‌ای نرسیم. البته نمیگم فقط یه اولویت داشته باشیم، اما تحقیقات نشون میده بین 3 تا 5
تو دنیای فعلی چیزیه که میتونه زندگیمون رو تغییر بده. اگر بتونیم روی 3 یا 5 تا اولویت تمرکز کنیم و برای مدت طولانی روشون کار کنیم، دوستان نتایج فوق‌العاده‌ای میگیریم. مشکلی که هست اینه که ما همیشه کارهای کوتاه مدت رو بیش از حد ارزش گذاری میکنیم و کارهای بلند مدت رو دست کم میگیریم. یه جمله معروف هست که میگه ما توانایی خودمون رو در یک روز بیش از حد برآورد میکنیم، اما چیزی که میتونیم در 10 سال به دست بیاریم رو دست کم میگیریم. یعنی ممکنه یه روز تصمیم بگیریم که یه عالمه کار انجام بدیم، اما در عمل هیچ کدوم رو درست انجام ندیم. اما اگه روی یه مسیر درست سالها کار کنیم، میتونیم به چیزی برسیم که حتی تصورش رو هم نمی‌کردیم. اینجاست که اثر مرکب یا کامپاوندینگ افکت وارد بازی میشه. یعنی یه کار کوچیک ولی درست رو هر روز انجام بدیم و بعد از چند سال نتیجهش رو ببینیم که حتی فکرش رو هم نمی‌کردیم. دوستان همه این چیزا رو خواستم بگم تا به اینجا برسم که بگم ما توی دنیایی زندگی میکنیم که سرعت همه چیز زیاد شده، اما اگه واقعاً بخوایم توی زندگی رشد کنیم باید آهسته و پیوسته کار کنیم. باید بدونیم که اطلاعات سطحی ما رو به جایی نمیرسونه. به جای چک کردن 1000 تا خبر یک کتاب خوب بخونیم. به جای اینکه توی هر کاری یه ضربه‌ای وارد بشیم، روی یه مهارت عمیق کار کنیم. و در نهایت بدونیم که موفقیت توی بلند مدت ساخته میشه، نه با کارهای سریع و سطحی. زندگی مسابقه دوی سرعت نیست، بلکه یه ماراتون طولانیه. اگه بتونیم روی چیزای درست تمرکز کنیم، در نهایت به جاهایی میرسیم که خیلی‌ها حتی تصورش رو هم نمی‌کنن.